افزایش درگیری‌ها و به جا شدن دست کم 60,000 خانواده. تنش و نبرد در روزهای پسین سبب شده است تا شمار آوارگان در کابل و برخی ولایت‌های دیگر به گونه سلاسا افزایش یابد. کابل در این روزها میزبان هزاران به جا شده از شمال شرق کشور است. درگیری میان نیروهای امنیتی و طالبان در 25 ولایت کشور سبب افزایش میزان به جا شدگان داخلی گردیده است. حوزه 17 شهر کابل میزبان صدها خانواده به جا شده است که از وحشت و خشونت فرار کردند و اکنون در یکی از پارک‌های ناحیه 17 و 11 پایتخت زندگی می‌کنند. آمارهای رسمی نشان می‌دهد که از اثر جنگ‌های پسین در شمال و شمال شرق کشور تا اکنون 17,000 خانواده آواره شده است و تنها در 2 ماه پسین 60,000 خانواده در سراسر کشور بیجا شده‌اند. حکومت افغانستان بحران تازه‌ای را تجربه می‌کند و در تلاش چاره‌جویی است. ما نیز به یکی از پارک‌های شهر کابل سری زدیم تا از وضعیت بد بیجا شده‌های داخلی آگاهی یابیم. اینجا ناحیه 17 شهر کابل است، جایی که هزاران خانواده تجمع کردند در انتظار کمک نشستند. پناهجویانی که به کابل آمدند روزهای دشوار را پشت سر گذاشتند، اما اینجا در کابل تا هنوز به آنان کمک‌های جدی صورت نگرفته است. حمیدالله یکی از بیجا شده‌های داخلی است که از بغلان به کابل با خانواده‌اش آمده و در وضعیت ناهنجار زندگی می‌کند. نه تا کمک که از دولت ما نشده. یا آمده اینجا؟ اینجا که امروز آمدیم. که ما 20 روز شده آمدیم، از خانه و جای ما در گرفته دیگه، دماد زندگی نمون برآمدیم. برای فعلا که تنها خودم برآمدیم دیگه معلوم نیست دیگه، هر کس جان خود کشیده. وکیلایتون کار کرده براتون نکرده؟ نه وکیلایش گپ نیست. سمیعالله دانش که دانشجوی رشته حقوق و علوم سیاسی در تخار بود، اکنون بدترین حالت زندگیش را تجربه می کند. او با خانواده اش به کابل آمده و اینجا در تلاش دریافت سرپناهی است. فعلا بنابرای که سقوط تخار باعث شد که ما در مرکز مواجه شدیم. شخصا خودم تا دقایق 90 در ولایت تخار بودم تا که گروه های مخالفان مسلح دولت تخار را کلاً گرفت تا خانه خودم آمد. ما خودم یک معسل در دانشگاه هستم، در پانزه حقوق معسل هستم. تنها ما نیستم، مثل هزارها هموطن ما در اینجا از چندین ولایت مهاجر شدند. سعید شبیری 25 ساله با خانواده 8 نفری به کابل آمده است. او از شهر قندوز آواره شده و اکنون در پارک ناحیه 17 شهر. شما از جمله آواره شدگان هستید؟ بله، ما از جمله آواره شدگان هستیم. چند روز شده که از کندوز آمدید؟ تقریبا این 3 روز میشه که ما از ولایت کندوز خیلی وضعیت خراب بود، اینجا آواره شدیم آمدیم در پارک. 3 روز شده که در اینجا هستید؟ بله. کمک کردن؟ دولت کمک نکرده، هیچ کمک از اون معلوم نیست. خیر بینیم مردم کابل خانه شورناباد با ما خیلی کمک کرد، دیگه از دولت ما چیزی ندیدیم. در کندوز خانه‌تون خراب شده یا؟ بله خراب شده، از ما پیش خانه امنیت بود، طیاره زده خراب شده. حالا بگردم خودتون کشیدین؟ بله هم یک سری خدمات تونستیم کشیدیم، دیگه هیچ چیز ما از کندوز نیاوردیم. خواستن از دولت چی است؟ از دولت از است که درخواسته ما رسیدگی که نمایش توقعش مینمی است که بیا اینجا ما رسای که خیمه بود دمو جای بود دیگه بود، هیچ از ما خبر نمیگیره. خیر ببینید مردم کابل یک مردم کابل است، اقام چیز خوردنی مردنی میاره، همینجا ما یک چیز میخریم دیگه هیچ دولت دمو رسیدگی نکرده. میاد فقط لیست میگیره میره، هیچ دیگه دمو کمک نمیکنه. از لیست دمو چی جور شود؟ وجه 18 ساله دانش آموز مکتب در تخار بود، برای نجات جانش از شر طالبان تنها فرار کرده است. خانواده‌اش هنوز هم زیر وحشت طالبان قرار دارند، اما او به دلیل اینکه طالبان در تخار دستور جهاد النکاح را داده بودند فرار کرده است. میگوید که دست کم 50,000 خودم تنها هستم، فامیل در تخار است. خودت تنها آمدی هستی؟ بله. اینجا پیش مامای ما خاله‌ام هستیم. فامیلت همه در تخار؟ بله همش در تخار هستم. چند نفر هستید در فامیل ما 7 نفر. 7 نفر از 7 نفر خودت تنها آمدی؟ بله. بله خودم تنها. در محاصره هستن؟ بله در تخار در محاصره هستم. اولشون نداری یا برایشون تماس میگیرن؟ امروزشون تماس میگیرم بله در اینجا دولت براتون چی کرده؟ کمک کرده دولت نکرده؟ تانوس خو هیچ چیزشان ندیدیم، بخاطر موس که ما قسم شدیم. تانوس تا کمکشان ندیدیم. وکلایتون وکلای پارلمانتون که تخار میشه کمک کرده براتون؟ نه او هیچ کار بخاطر ما نکردن. اگر میتونستن که تخار بگی نجات بدن اما نکردن خودشون. کمیته اضطرار از کمیته اضطرار متشکل از وزارت دولت در امور رسیدگی به حوادث، وزارت امور مهاجرین و عدد کنندگان کار را روی ایجاد یک کمپ برای اسکان و موقت به جا شدگان،
در یکی از نقاط شهر کابل آغاز کردند و قرار است این کمپ تا یک هفته دیگر آماده بهره برداری شود. در حال حاضر ظرفیت توزیع 3 تا 5 هزار خیمه برای خانواده های بجا شده واجد شرایط در کمپ مورد نظر وجود خواهد داشت. بر اساس آمار وزارت دولت در امور رسیدگی به حوادث، شمار خانواده های بجا شدن ناشی از جنگ های 2 ماه اخیر در ولایت ها به 60,000 می رسد که از این شمار 53,000 خانواده کمک های اضطراری دریافت کردند. ضیا خلیلی یکی از فعالان جامعه مدنی در کابل می گوید دیگه ما امروز آمدیم به خاطر کمک به هموطنان. دیگه اکثریت هموطنان که اینجا میبینین از مناطق جنگ زده از شمال شرق اینجا آواره شدن، با یک مشکلات خیلی جدی روبرو هستند و در ضمن یک گفتنی خاصی که ما داریم، همه کس میفهمه که درد داره اینجا، مردم مشکل داره. یک چیزی خیلی مهم است، تعداد از هموطنان ما کمک کردن، خانهشان آورد، ما قلبا سپاسگزار هستیم. و یک تعداد هموطنان ما میآید در گرد گوشه سرکا میبینن با عزت مردم، با ناموس مردم، تنها به خاطر یک نظاره، به خاطر یک تماشا، به خاطر ساتری میآیند. این بسیار درددهنده است، آزاردهنده است. هموطنان عزیز، امروز بیایید بازو یکدیگر، قوت یکدیگر، عزت یکدیگر شویم. اگر در چنین روزی ما در کنار هم نباشیم، دیگه هیچ روزی دیگه ما در کنار هم بودن نمیتونیم. سعید صفی‌الله یکی از عالم‌های دین از تاجران و وکلای پارلمان می‌خواهد که برای مردم بیچاره کمک نمایند. بسم الله الرحمن الرحیم. قال سبحانه و تعالی و تعاونوا علی البر و التقوا. و فرمان خدای متعال است که همیشه تعاون، همکاری با بر و تقوا شد و احسان شد. ما از تمام ثروتمندای افغانستان، خصوصا کسایی که در کابل نشین زندگی میکنه و زندگیشان در اینجا است، خانهشان در اینجا است، سرمایه و زندگی داره، خواهشمندیم در قدم اول تلاش بکنن به مهاجرینی که در این پارک ها و سایر نقاط مختلف کابل دیده میشه و همکاری اولیه داشته باشند به عنوان انسان دوستانه و بشر دوستانه، خصوصا مسلمان دوستانه. در همین حال از سازمان‌های بین‌المللی درخواست شده است که در همکاری با دولت افغانستان برای رسیدگی به نیازهای بجا شدگان داخلی از طالبان بخواهند که برای جلوگیری از بجا شدن گسترده خانواده‌ها ظلمشان را بر مردم در نقاط زیر تصرف خود کاهش دهند. اوج نبردها در کشور اکنون بیش از 100 فامیل از ولایت‌هایشان به کابل مهاجر شدند و این مهاجرین از دولت می‌خواهند که برای اینا سرپناه و مواد غذایی تهیه کنند. محمد نبی کریمی، PMG نیوز، کابل.